درود شنوندگان گرامی، راغبان ادبیات، به توجه شما عزیزان، آثار مکمل یکی از شاعران حوزه ادبی عصر 19 بخارا، شمس‌الدین شاهین، تحت عنوان کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل بشنوید. گفتار 44. شناخت و بزرگداشت گذشتگان ملت یکی از عنصرهای افتخاری وطنداری به شمار می رود. از این رو اقدام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مورد رو آوردن به گذشته فرهنگ ملت در رابطه با درک مقام گذشته و امروزه تاجیکان در گسترش تمدن بشری شایسته تحسین است. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. آمدن لیلی و دیدن مجنون. لیلی چو شنید سوی مجنون، از خانه به حیله گشت بیرون. محمیل به جمازه بست و حی زد، و از رنگ سمندی باد پی زد. چابک به وثاق او فرو شد، در پوزش حال زاری او شد. چون دید پیاده را سواره، پهلو به گل است و سر به خاره. بیند رخ یاری خویش در خواب، خفته است ز گریه بسترش آب. چندی ز ددان آدمی خوار، بر وی ز ره شعف پرستار. زان شوق که داشت بر رخ او، افروخت ز روی فرخی او. نه بیم ز دام و نه زدت کرد، انگیز وصالی یاری خود کرد. زان مهر کزو بدیده دامان، بگریفت یکیش طرف دامان. او رفت سبک نشست بی باک، برداشت سرش به زانو از خاک. گردش ز جبین و اشکش از رو، می روفت به زلف عنبرین بو. مجنون ز شمیم طره یار، گردید ز خواب ناز بیدار. چون دیده بر روی یار بگشاد، دوباره ز هوش رفت و افتاد. لیلی هم از آن جزع کزو دید، بر خاک ز هوش رفت و غلتید. شد باد در آن میانه محرم، آمیخت شمیم هر دو با هم. آن بهره از این و این از آن یافت، در یک نفس آن دو مرده جان یافت.
مشتاق ز جای خویش جستند، چون شیر و شکر به هم نشستند. گفتند فسانه کهن باز، کردند ز مهر و کینه آغاز. هر جور که دیده بود مجنون، می گفت به لطف از حد افزون. که مرهم ریش سینه من، وی قفل دری خزینه من. تا مهر تو را به جان گزیدم، از مادر و از پدر بریدم. نادیده رخی من این دو مردند، غمهای مرا به گور بردند. جفتم که نشسته در وثاق است، از عقد 2 روز پس طلاق است. 100 خانه پر از حریر چینی، در خاک نشستم ببینی. هر جهد که می کنم درنگ است، هر نقل که می مزم شرنگ است. امروز که همچو آتشی تیز، کردی به سراغ این خس‌انگیز. زان گونه مرا به سوز بنهاد، کز من نکند دیگر غمت یاد. زین بیش مرا نمانده طاقت، کز دست غمت کشم مذلت. لیلی چو شنید حرف جانان، پاشید شکر ز لعل خندان. گفت ای ز نشاط دور گشته، از گور برون به گور گشته. هرچند فراق من کشیدی، اینک به وصال من رسیدی. واقف چو شدم که مادری تو، بگزیده کناره از بری تو. زان آمدم که یار باشیم، زین غصه به هم جگر خراشیم. زین پیش نداد فرصتم دست، کاندر قدمت سری کنم پست. اکنون که نشسته ایم با هم، تو خوش بنشین به عیش ما هم. هر چیز هوای توست آن کن، گاهی ز دهان گه از میان کن. در درج عقیق من گهر ریز، وز حقه نوش من شکر بیز. دیوار بلند و باغ پرگل، در کندن گل مکن تعلل. این نخل رطب که بار بسته است، گر دست رساست شاخ بسته است. چون جام لبالب است درکش، نه باب زنی گزک در آتش. گر سیب همی خوری وگر نار، نخلی که تو راست بسته 2 بار. آنجا که عقاب با کلنگ است، گو طعمه بخور چه جای جنگ است. چون صعوه به چنگ باز اگر خورد، بی آن که گرفت خورده برخورد. مجنون به دلیری که دانیست، جز بوسه دیگر نمی توانیست. با آن که نبود هیچ مانی، بر بوس و کنار گشت قانع. چون ناخن شیر شد شکسته، چی سود گوزنی در نشسته.
طوطی که نمود خوردم این قار، تکلیفی شکر و دوست آزار. آن را که مزاج ناگوار است، با خوردن شربتش چه کار است؟ چون ظلمت شب کشید چادر، بر طلعت آفتاب خاور، لیلی به سواد آن شبی تار، چون مه سوی خانه کرد رفتار. مجنون ز قفا دوید چندش، افتاد به پای چون کمندش. لیلی به وداع آن جگر ریش، گردید از او زیاده تر ریش. بوسید سر و تحیتش خواند، عذرش بنهاد و بارگی راند. مجنون چو ز وصل یار شد دور، بنشست چنان که بود رنجور. آشنا شدن سلام بغدادی با مجنون. گویند که بود نوجوانی، در باب سخن جریده خوانی. از عشق قلاده‌اش به گردن، و سوز شرارش به خرمن. از عشق بت نزار گشته، افسانه روزگار گشته. اقبال سلام کرده نامش، زان نام ز هر طرف سلامش. چون قصه قیس و شعرهایش، بشنید ز جا برفت پایش. شد بر سری آن که برشتابد، وان گم شده را مگر بیابد. روزی دو به خدمتش نهد سر، واندوزد از آن محیط گوهر. زان شعر کزو شنیده باشد، در مصطبه ها گهر بپاشد. بر دوش جمازه بست محمیل، بسپرد ره و برید منزل. شد پای جمازه در طلب خورد، تا رخت به منزلی غرض بود. دیدش پسری چو ماهی تابان، افتاده به خاک در بیابان. در سایه خاربن نشسته، وحشش ز دو سو طویله بسته. از دور سلام کرد و بنشست، بوسید زمین و دست بربست. مجنون ز تحیت کزو دید، پیرامون خود بخواند و پرسید. گفت ای سرم از تو در قلاده، سودای تو بر سرم فتاده. چون نام تو شهره شد به بغداد، شعری تو به هر قبیله افتاد. من شعری تو را سماع کردم، لابد همه را وداع کردم. زان آمده ام به خدمتت پیش، تا از تو نهم براده در ریش. از باده تو خضاب کردم، و از آتش تو کباب کردم. از شیر تو صفحه ها کنم طرح، غمهای درون از آن دهم شرح. وین نیم رمق که در تنم هست، در پای تو ریزم از سری دست. مجنون به طریق آزمایش، کردش به چنین نمط
نیاییش. کی در هوسی محال رفتن، دنباله احتمال رفتن. این ره که رکاب من گران است، خوابیده به هر قدم سنان است. پای ننهی که از کفی پای، تیری بکند به سینت جای. الماسی شکسته است خاکش، واسوده به هر کمین هلاکش. هر سبزکی از کناری او روست، تیغی است نهاده بر کفی دست. آسان نتوان گذشتن از وی، خود مصلحت است گشتن از وی. پرورده ناز را چی آره، پهلو فگند به خار و خاره. دست از سری این خطیر برکش، ای پنبه قدم منی در آتش. هرچند از این ممر سخن گفت، در گوش سلام هیچ نشنفت. گفت ای ثمر از لطیفه خوانی، مقبولی جهان بتر زبانی. از بحر خدا مرانم از خویش، من ریشم و تو مکن دیگر ریش. گر با تو شدن نمی توانم، باری سخنت به نجد خوانم. مجنون به امید آن که شاید، حرفش به سمای لیلی آید. تن داد به او به هم وثاقی، تا چون گذرد حیاتی باقی. چون گشت سلام روزکی چند، با وی چو گلی سرشته با قند. آموخت قصیده بر قصیده، بنوشت جریده بر جریده. زان جا که نخورد بودنی خواب، یک سر ز تنی سلام شد تاب. رختش چو ز راه استقامت، افتاد به آفت از سلامت. ناچار از او نمود پدرود، وز رنج بشد به راحت آسود. مجنون و کنار دشت و دامان، بنشست و شکست پا به دامان. قصه زیدی عرب و میانجی شدن او میان لیلی و مجنون. گویند که دیوی آدمی روی، در عشق بت به دیو هم خوی. از شیوه مردمی چو مجنون، دیوانگیش نموده بیرون. مشهور به نام زید گشته، در عشق اسیر قید گشته. در علم و ادب یگانه دهر، و شور و شعف فسانه شهر. گنجینه طبعش از گوهر پور، مجموعه شعرش از شکر پور. شعری ز خیال اگر نوشتی، شعراش به آبی زر نوشتی. با دختری عمی خویش در بند، او نیز به این گرفته پیوند. وان هر دو به هم گرفته میلی، زان گونه که گشته قیس و لیلی. می بود همیشه خواستگارش، با خواسته ام نگشت یارش.
چون کیسه به زر نداشت آباد، آن جنسی گران به دیگر افتاد. دور از غمی آن چنان نگاری، می رفت به هر شب دیاری. زان جمله شبی به ناله و آه، افتاد به کوی لیلیش راه. لیلی ز ترانه حزینش، چون ماه برون شد از کمینش. پرسید ز راز او خبر یافت، همرازی او به خویش دریافت. بنواخت و راز خود بدو گفت، هر راز که داشت مو به مو گفت. بندش ز وفا نهاد بر پای، دادش به جواری خویشتن جای. هرگه که هوای یارش افتاد، با وی قلمی زد و فرستاد. او رفتی و حال قیس دیدی، نازک غزلی از او شنیدی. کردی چو شدی به لیلی زار، هم دیده و هم شنیده اظهار. لیلی بسرود شعری مجنون، می داد غمی درون بیرون. روز زرهی خبرگزاری، می کرد به دشت پیس و پاری. از دور نشید قیس بشنید، کز لذت آن نشید پیچید. وان شعری ترش چنان اثر کرد، کافتاد به خاک و گریه سر کرد. پیش آمد و گفت از سری قهر، کی نوش غلط فتاده در زهر. آن کس که چنین گوهر تراشد، چون سنگ چرا جگر خراشد. شعری که تو راست به ز لؤلؤست، در خاک نهفتنت نه نیکوست. من همچو تو عشق یار دارم، بنگر که چه سان قرار دارم. هرچند که نیش می زند یار، من نوش همی خورم ز اغیار. از نفس جوان ملول باشی، چون پیر شوی حمول باشی. بلبل به بهار می خروشد، چونان که خزان رسد خموشد. مجنون ز حدیث آن خردمند، شد تند چو سیل و بند برکند. گفت ای به غلط فتاده در من، چون خویش قیاس کرده بر من. باری خری خود به من چی مانی، باری که تو می کنی تو دانی. آینه خود به من منه پیش، من راست روم تو کج میندیش. نفسی که تو را کشید در قید، من خوش به کمند کردمش صید. زالایش نفس آن که پاک است، زنده است به عشق گر هلاک است. آسایش من به بیقراری است، خرسندی من به سوگواری است. از مادر و از پدر نزادم، کین عشق فتاده در نهادم. گر خط جبین توانیش شست، اینک سر و گردنی من از توست. ورزان که ز عهده بر نیایی، انگشت به کینم از چه خایی. گر نامه بریست با منت نفع،
آن نفع ز خویش کردمش دفع. نفعی که ز زهر سنج آید، زان نفع هزار رنج آید. چون زید حدیث قید بشنفت، خاموش نشست و معذرت گفت. دیگر نزدش سخن از این باب، ور زد بیزدش به حسن آداب. شمس‌الدین شاهین از ستاره‌های درخشان ادبیات فارس و تاجیک آخر عصر 19 می باشد که نام او با واسطه نام پدرش مولا امان که از دانشمندان و مدرسان مشهور بخارا بوده است با نام کلابی علاقمند است. استاد صدرالدین عینی در نمونه ادبیات تاجیک چنین فرمودند: پدر شاهین مولا امان نام کلابی است. از وطن اصلیش به نیت تحصیل علم به بخارا آمده، در اینجا توطن و ازدواج کرده. شاهین در بخارا تولد یافته و کسب و کمال نموده است. شنوندگان ارجمند، شما گفتار 44 را از روی کلیات شمس‌الدین شاهین در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان گفتار شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم طالبوف. تا برنامه‌های دیگر، روح بالیده، خاطری جمع و تندرستی تمنا می‌کنیم.